خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد گیاهانی صحبت بکنیم که بر کلسترول تأثیر بسزایی دارن و همینطور باعث کاهش فشار خون میشن. اولین گیاه کنگر فرنگی یا آرتیشو هستش. آرتیشو گیاهی است چند ساله که دارای ساقه کشیده و به ارتفاع حدود 1 متر می باشد. برگ‌های اون پهن و درازه و به رنگ سبز تیره می باشد. در انتهای ساقه میوه آن به شکل کاج یا سیب فلکسدار مشاهده می شود. گلبرگ‌های زخیم مانند داره و همینطور انتهای گلبرگ‌ها ضخیم‌تر و برای موارد مصرف خوراکی استفاده میشه. همینطور باید توجه داشته باشید که هنگام خرید آرتیشو یا کنگر فرنگی دقت کنید که برگ‌ها باز نشده و سفت و سبز باشند. همینطور اگه برگ‌های آرتیشو قهوه‌ای باشه نشان دهنده کهنه بودن آن می باشد. معمولاً فصل رشد این میوه در محدوده آپریل و می می باشد. برگ‌های خوردنی کنگر فرنگی دارای اینولین، اینولاز و ماده تلخ به نام سینارین. سیارین خاصیت زیاد کننده ترشحات صفرا رو داره و علت صفرابوری آرتیشو هم به علت وجود این مواد می باشه. همینطوری میوه دارای ویتامین های B1، B2، B3 و ویتامین C می باشه. اما از خواص طبی آرتیشو میتونیم موارد زیر رو نام ببریم. قسمت مورد استفاده آرتیشو برگ‌ها و وسط اونه که به نام قلب آرتیشو معروفه. کنگر فرنگی یا آرتیشو رو با آب بپزید و قسمت گوشتی وسط برگ‌ها و قلب اون رو با سرکه بخورید. از موارد خواص طبی آرتیشو میتونیم موارد زیر رو نام ببریم. کبد رو تمیز میکنه و اعمال کبد رو تنظیم کرده، همینطور ترشح صفرا رو زیاد میکنه. از جمع شدن چربی در کبد جلوگیری میکنه و حتما کسانی که دارای کبد چرب هستند حتما باید از کنگر فرنگی استفاده کنند. این میوه همینطور یرقان مزمن رو درمان میکنه، تقویت کننده بدنه و موجب دفع ادرار میشه. همینطور در درمان روماتیسم تأثیر بسیار خوبی داره. مصرف مرتب کنگر فرنگی یبوست‌های ناشی از عدم دفع صفرا رو درمان میکنه. در درمان ورم معده مؤثره. همینطور برای دفع سنگ‌های کیسه صفرا آرتیشو بسیار بخورید. آرتیشو همینطور کلیه و مثانه رو گرم میکنه، گاز و نفخ معده و روده رو از بین میبره. باعث هضم بهتر غذا میشه و بیماری‌های کبدی رو تا حدود زیادی کاهش میده. یکی از خاصیت‌های مهم این میوه اینه که کلسترول خون رو پایین میاره. همینطور سرگیجه رو برطرف میکنه. همچنین مبتلایان به بیماری قند میتونن با خوردن آرتیشیو قند خونشون رو تنظیم بکنن، زیرا آرتیشیو دارای ماده‌ای به نام اینولینه که قند خون رو ثابت نگه میداره. در درمان میگرن بسیار موثره و همینطور در برطرف کردن بیماری‌های آسم اثر مفیدی داره. آرتیشیو همینطور رگ‌ها رو تمیز میکنه و تصلب شرایین رو درمان میکنه. در برطرف کردن اگزما نقش موثری داره. همینطور در درمان اکثر بیماری‌های پوستی مفیده. علت وجود مایع تلخ در این میوه سموم بدن رو دفع میکنه. زخم‌های معده و روده رو درمان کرده و همینطور اگه عصاره آرتیشو رو به بدن بمالید خارش رو برطرف میکنه. همینطور در مصرف آرتیشیو باید به موارد زیر هم توجه بکنید. کنگر فرنگی چون طبیعت گرمی داره در بعضی از اشخاص تولید سودا میکنه، لذا بهتره با سرکه خورده بشه. کنگر فرنگی استفاده کنن میتوانند از تنتور، قرص یا کپسول اون هم استفاده کنند. گیاه بعدی آفتابگردان می باشد. تخمه آفتابگردان بسیار مقوی است. 24% مواد پروتئینی، 47% روغن، 20% مواد هیدروکربن، 8% فسفر و 9% پتاسیمه و به غیر از این مواد دارای ویتامین های A و B نیز می باشد. روغن تخمه آفتابگردان دارای 70% اسید لینوئیک و مقداری فسفولیپوید و ویتامین های E می باشه. به همین دلیل چربی خوبی است برای پایین آوردن فشار خون و کلسترول. اسانس گل آفتابگردان برای التیام زخم‌ها و پایین آوردن فشار خون به کار میره. اسانس برگ‌های آفتابگردان خاصیت میکروب کشی داره. در طب قدیم ایران و در طب چینی از تمام قسمت‌های گیاه آفتابگردان استفاده میشه.
در موارد زیر میتوان از این گیاه استفاده کرد و از خواص درمانی آن برخوردار شوید. برای از بین بردن زنگ زدن گوش میتونید مغز ساقه آفتابگردان رو در آب بجوشانید و مانند چایی دم کنید و روز 3 فنجان از این چایی بنوشید. از موارد دیگر آفتابگردان میتوان تقویت معده و پایین آوردن فشار خون نام برد. برای این کار میتونید 30 گرم برگ‌های خشک شده آفتابگردان رو دم کنید و 3 فنجان در روز بنوشید. همینطور برای درمان سرگیجه، ورم صورت، آب آوردن بدن، دندان درد 20 گرم از گل‌های خشک شده آفتابگردون رو در آب بجوشانید و روزی 3 فنجان از این دم کرده بخورید. همینطور برای درد معده، امراض ادراری و یبوست حدود 30 گرم ریشه خشک شده آفتابگردون رو در آب جوش ریخته و مدت 5 دقیقه بگذارید بجوشد. سپس 1 فنجان از اون رو 3 بار در روز بنوشید. همینطور برای درمان آرتروز میتونید از آفتابگردان استفاده کنید، به این صورت که هنگامی که آفتابگردان گل میده کاسبرگ گل رو جدا کرده و در آب انداخته آنقدر بجوشانید که شیره چسبناکی باقی بماند و سپس این شیره را روی مفصل‌های دردناک بمالید و ماساژ دهید. درد آرتروز برطرف میشه. همینطور از تخم آفتابگردان برای درمان اسهال خونی استفاده میشه، به این صورت که میتونید حدود 30 گرم از تخم آفتابگردون رو در آب ریخته و حدود 1 ساعت با حرارت ملایم بجوشانید. سپس آن را با نبات یا قند شیرین کرده و به بیمار بدهید. همینطور برای درمان سردرد و سرماخوردگی میتونید حدود 30 گرم تخم آفتابگردون رو در 2 لیوان آب ریخته و بگذارید بجوشد تا نصف لیوان اون باقی بمانه و این جوشانده را 2 بار در روز بنوشید. همینطور برای درمان بیماری فت حدود 30 گرم ریشه آفتابگردون رو با آب و شکر قهوه‌ای بجوشانید و این جوشانده را 3 بار در روز میل کنید. از آفتابگردان همینطور برای سنگ کولیه هم استفاده میشه. حدود 1 متر از مغز ساقه آفتابگردون رو در 2 لیوان آب ریخته و بگذارید آهسته آهسته بجوشد تا مقدار آن به نصف لیوان تقلیل یابد و هر روز به مدت 1 هفته آن را بنوشید تا از شر سنگ کلیه راحت بشید. همینطور اگه علاقمند هستید که گیاه آفتابگردون رو در خانه خودتون پرورش بدید، میتونید این گیاه رو در حیاط خود بکارید و از خواص درمانی آن استفاده کنید، چون فقط با استفاده از گیاه تازه آفتابگردان میتوان این درمان ها رو انجام داد. همینطور تخم آفتابگردون رو میتونید از فروشگاه‌های آنلاین هم خریداری کنید. البته تخم آفتابگردون رو باید به صورت خام استفاده کنید، چون بوداده و نمک زده اون دارای خواص گفته شده نمی باشد. دوستان شما تشکر میکنیم که چاپای این ویدیو با ما بودید. لطفا این ویدیو رو لایک کنید، اونو به اشتراک بگذارید و همینطور از دیگر ویدیوهای ما هم دیدن بکنید و فراموش نکنید که زنگوله رو فعال کنید تا اولین کسی باشید که از ویدیوهای ما دیدن میکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.